سلام دوستای عزیزم. ما امروز اومدیم به یکی از تاریخی ترین نقاط پایتخت، خیابون ناصر خسرو که در محدوده بازار تهرانه و میخوایم با همدیگه پیاده روی کنیم و از این محیط لذت ببریم. این خیابون بین خیابون 15 خرداد و میدون توپخونه یا میدون امام خمینی امروزیه و خیلی از بناهای قدیمی رو هم درون خودش داره. قدمت این خیابون برمیگرده به سال 1285 و در اون زمان بخشی از ارگ سلطنتی بوده. این خیابون به دستور ناصرالدین شاه در اون زمان خیابون ناصریه نامیده می شده که بعداً خب تغییر کرده و الان هم خیابون ناصر خسرو بهش میگن. شما تو این خیابون میتونید وسایل بهداشتی، آرایشی، عطر و اتکلون، قهوه و یک سری مواد غذایی خارجی رو با کمترین قیمت موجود در تهران ببینید و بخرید. همچنین این خیابون بورس لوازم دوربین عکاسی و فیلمبرداری و تجهیزات پزشکی هم داخلش داره. از جاهای دیدنی داخل این خیابون میتونم به عمارت شمس‌العماره و مدرسه دارالفنون اشاره کنم. همچنین کوچه مروی هم در نزدیکی این خیابون قرار داره. این هم فلافل مروی که یکی از فلافلی‌های معروف تهرانه که می‌بینید خیلی شلوغه و اینکه به گفته خودش هم اولین فلافلی تهرانه. و این هم قسمت شرقی کاخ گلستان، عمارت تاریخی شمس‌العماره که اولین برج تهرانه که با وجود برج‌های امروزی اون صلابت و زیبایی خودش رو همونطور که می‌بینید حفظ کرده. این رو هم بگم که اولین داروخونه و چاپخونه در تهران تو این خیابون بنا شده. در قدیم بیشتر محل خرید و فروش داروی غیر مجاز بود، ولی این چند ساله با تغییر سیاست دولت این خیابون رو به این صورت در آوردن و الان خیلی راحت میتونید با خانواده در این خیابون قدم بزنید و لذت ببرید. تو این خیابون چند تا هتل وجود داره، مثل هتل امیرکبیر، فارس، هتل شهریار، هتل زیبا و هتل فردوسی که همگی 2 ستاره هستن و اگه شما بخواین میتونید از این هتل ها برای حالا چند روز موندن استفاده کنید. بهترین راه برای رسیدن به این خیابون استفاده از مترو و وسایل حمل و نقل عمومیه.
چون این خیابون داخل محدوده طرح ترافیکه و شما نمیتونید با ماشین شخصی بیاین، یا اگر هم بتونید بیاین باید خیلی فاصله دوری پارک کنید و یه پیاده روی خیلی طولانی رو داشته باشید. شما میتونید از مترو ایستگاه امام خمینی استفاده کنید و با حدود 5 دقیقه پیاده روی به این خیابون برسین، یا اینکه از مترو ایستگاه 15 خرداد استفاده کنید و با حدود 10 دقیقه پیاده روی به این خیابون برسین. از اتوبوس ها و تاکسی هایی که منتهی به میدان امام خمینی و بازار تهران میشه و میتونید استفاده کنید. ممنون میشم اگر از این ویدیو خوشتون اومده کانال رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو برای اینکه به افراد بیشتری نشون داده میشه لایک کنید. از حمایتتون خیلی خیلی ممنونم.